part to speak out and raise our voices against the practice of capital punishment as grave violation of human rights and demonstrate our continuous fight against the dictator regime. We stand in solidarity with the families who lost their loved ones and are grieving in pain. They continue their fight while many have been forcefully subjected to silence. We want to raise their voices and demands for justice. We are here to urge Australian government to stand with the people of Iran to 1. Abolishing all forms of capital punishment, including execution in Iran and the rest of the world. Demonstrating solidarity with families who lost their loved ones to capital punishment. Supporting the continuous resistance of people of Iran and the Women Life Freedom Movement. Urging the international community, including the Australian government, to use all of the international political forces to end human rights violation, including capital punishment. Say her name, say her name. Mahsa Jina Amini. Say her name, say her name. Say her name, say her name. Say her name, say her name. Jina Amini. Thank you. دوستان و همشهریان عزیز، با درود و سپاس از شما آزادی خواهان عزیز ساکن استرالیا که به قیام علیه اعدام پاسخ دادید. صحبتم را با درود بیکران به مبارزینی که جان شیرین خویش را در راه آزادی، برابری و عدالت از دست دادند و عزیزانی که در حال حاضر در زندانهای مخوف رژیم اسلامی اسیر هستند شروع می‌کنم. دوستان عزیز، ما برگزار کنندگان گروهی از زنان مستقل، آزادی‌خواه و عدالت‌خواه هستیم که برای محکوم کردن و لغو حکم اعدام به فراخوان سراسری کمیته بین‌المللی قیام علیه اعدام پاسخ داده‌ایم. هدف از برگزاری قیام علیه اعدام در 20 شهر جهان عبارت است از 1. لغو اعدام، لغو مجازات اعدام در قوانین قضایی ایران. 2. آزادی همه زندانیان سیاسی. 3. اعلام همبستگی و همدلی و حمایت از خانواده‌های دادخواه. 4. اعلام حمایت از مقاومت مردمی و جنبش زن زندگی آزادی و جلب توجه همگان به منظور پایان دادن به قتل حکومتی. قتل حکومتی ریشه در توحش دارد و قرنها حکومت‌ها از آن به عنوان ابزاری برای ایجاد رعب و وحشت در جهت حفظ قدرت و کنترل جامعه استفاده کردند و می‌کنند. اگر فقط نظری گذرا به تاریخ بیاندازیم، می‌بینیم بزرگترین جنایت توسط حکومت‌ها و تحت لوای قانون و مذهب به جامعه جهانی تحمیل شده است. به هر حال امروزه می‌توان گفت بین زندگی قبلی و وضعیت فعلی بسیار تفاوت است. به عنوان نمونه در حال حاضر اجرای حکم اعدام در 147 کشور جهان لغو یا متوقف شده است و به طور کلی روند جهانی به سوی کاهش حکم اعدام پیش می‌رود. اما در سرزمین مادری ما که به قول معروف همه چیزمان باید به همه چیزمان بیاید، اعدام داستان پرخون دلی است. جمهوری اسلامی روی همه پادشاهان تاریخ ایران را سفید کرده و روزانه فرد و یا افرادی را تحت لوای قانون و بر مبنای مجازات اسلامی به قتل می‌رساند.
ناگفته نمانم که همین قوانین جاری هم برگرفته از کتاب قرآن و سنت و شرع اسلام و البته منابع فقهی شیعه است که قرن‌هاست کم یا زیاد در قوانین ایران جا خوش کردند. عفو بین الملل میگوید ایران از نظر تعداد اعدام در خاورمیانه رتبه اول را دارد و در سطح جهانی هم نسبت به جمعیت خود مقام اول جهانی در اجرای مجازات اعدام را دارد و در دنیا هم پس از چین با بیش از 1,300 میلیون جمعیت مقام دوم را دارد و این در حالی است که جمهوری اسلامی هرگز آمار رسمی از لیست اعدام شدگان را اعلام نکرده است. به هر حال حکومت جمهوری اسلامی عمر ننگین خویش را مدیون چند نکته است که مهمترینشان استفاده از اعدام به عنوان ابزاری برای سرکوب مخالفان. زندانی سیاسی آزاد باید گردد. حکومت زن ستیز نابود باید گردد. با سپاس. Woman, life, freedom. Woman, life, freedom. Say her name, say her name. Say her name, say her name. What do we want? Justice for Iran. When do we want it? Now. What do we want? When do we want it? What do we want? When do we want it? Guys, we've got someone over here who is related to one of the people in Iran that have been executed recently. His cousin was Majid. His name was Majid. We've got Mohammed here for you guys today. Hi everyone. Sorry. سلام به همگی. اعدام به عنوان یک حربه سیستماتیک وسیله‌ای برای سرکوب، ارعاب و زهر چشم گرفتن از مردم بوده که برای حذف فیزیکی افراد به کار گرفته شده و نه تنها هیچ معضلی را حل نکرده بلکه به ابزاری برای قدرت نمایی طبقه حاکم و الگویی برای چرخیدن خشونت و جنایت در لایه‌های مختلف جامعه تبدیل شده است. جمهوری اسلامی بیش از 4 دهه با همین سلاح سعی در نابودی مبارزین و خفه کردن صدای مخالفین خود کرده. اما این سلاح جنایتبار، قتل حکومتی با هر بهانه و عنوانی دیگر کاربرد پیشین خود را از دست داده است. جمهوری اسلامی با روا دونستن اعدام و کشتن مخالفین از هر دسته و هر گروهی از همان ابتدای تأسیس راه را بر حذف و قتل تمام کسانی که به زعم خودش مخالفتی داشتن هموار کرده. جمهوری اسلامی با ابداع اتهامات واهی مثل محاربه و اقدام علیه امنیت ملی و امثالش دامنه حذف و ترور هر دگراندیش و مخالفی را روز به روز و قدم به قدم گسترش داده تا هر صدایی رو خفه و هر آزادیخواهی را نابود کنند. با سلاح ارعاب، زندان، شکنجه، اعدام، انقلاب زن، زندگی، آزادی متوقف نمی‌شود. هر جان عزیزی از ما گرفته بشه، ریشه این انقلاب را در عمق این خاک خسته عمیق‌تر می‌کند. این انقلاب به پیش می‌رود و این درخت ساقه‌هایش انقدر تنومند می‌شوند که نفس از این حکومت خواهند گرفت. همانطور که خونهای به ناحق ریخته شده از دهه 60 تا خیزش دیماه 96 و آبان 98 و در فریاد نسل مهساها و سارینه‌ها و نیکاها جوانه زد و انقلاب زن، زندگی، آزادی از آن روید. تمام کسانی را که جانشون در دستان خونریز جمهوری اسلامی از دست دادن، داستان زندگیشون ناتمام مونده. چراغ عمرشون بیگاه خاموش شده، به
به دست پشمانداران جمهوری اسلامی. این جنایت تا به امروز بی‌عقوبت، این زمستان سخت و این شب طولانی به پایانه و هم ما و هم جلادان اینو خوب بدونیم. عدالت شاید این بود که مجید سرخاله عزیزم 2 هفته پیش تولد 31 سالگیش رو جشن میگیره و داستانش رو خودش میگفت. عدالت این بود که هیچ انسانی به دست هیچ حکومتی به قتل نمیرسه. دادخواهی اما اینه که داستان مجید و مجیدها، داستان ناتمام کشته شدگان به دست جمهوری اسلامی گفته و شنیده بشه. این دینیه که تمام مبارزان راه آزادی به گردن ما زندگان دارند. علیه اعدام فریاد بزنیم، علیه اعدام فریاد بزنیم، در کنار تمامی جنایت‌هایی که جمهوری اسلامی از جمله نادیده گرفتن حقوق زنان، فقر، فساد و گرونی و تمامی حقای طبیعی که از زمان گرفتن، علیه اعدام فریاد بزنیم. نگذاریم که این داستان‌های ناتمام با قتل حکومتی ناشنیده باقی بمونن و فراموش بشن. برای تمام آنها که در برابر تندر میستن، آنها رو روشن میکنن و میمیرن. مرگ بر جمهوری اسلامی، مرگ بر جمهوری اسلامی. زن زندگی آزادی، زن زندگی آزادی. مرسی. Friends and comrades, in light of the woman life freedom movement emanating from my homeland, Iran, hear me, a woman, a mother, a women's rights activist, hear me. Let me invite you to look at the death penalty as a practice rooted in the patriarchal system and its mode of dominance, where the state takes on the position of father, the all-powerful, all-knowing entity that defines and maintains the social order, legislating for and enacts death sentence to punish with the promise of preserving social cohesion and preventing crime. Women, the lesser of the genders in patriarchal systems, who have not played a significant role in the establishment of legal systems, have consistently drawn attention to the failure of the death penalty. Come to Iran now, where the death penalty is not only legal, but also the number of executions have been on the rise. Yes, Iran bucked the trend twice. Death penalty in Iran has a particular face shaped by the theocratic nature of the ruling dictatorship. The legal framework is based on Islamic jurisprudence supporting the death sentence in a number of situations. There is muharebe, war, where one has threatened the public. There is insulting the sacred and apostasy. There is qisas, where the killed next of kin has the right to demand the death sentence. In Iran, the judiciary lacks independence and is under the command of the all-powerful, all-knowing supreme leader, the father of the nation. There is no right for legal representation, no juries. The burden of evidence for proving guilt is not on the prosecution. Confession, only confession, suffices as the basis for a death sentence, where confession systematically extracted out of people under torture. The Islamic Republic's killing machine is fueled by all the above. Execution has been systematically used to eliminate dissident voices and to seed fear in the population. In its bloody history, more than 30 years ago, the Islamic Republic hanged
thousands of incarcerated dissidents in a couple of months. In the Women Life Freedom Movement, more than 10 protesters have been executed for threatening the public, for insulting the sacred, and for the Supreme Leader recommended the use of qisas, i.e. the demands of the relatives of government forces allegedly killed by the protesters, as the basis for death sentence. Tens of detainees are under the threat of execution. Friends and comrades, women's work of birthing and raising children that is presumably to give women a sacred position in Islam is totally negated when a life is taken by the Islamic State. The same state that, in the name of preserving life, denies the women of Iran affordable access to birth control and the right to end unwanted pregnancies. Women, however, maintain emotional and physical connection with the lives they have given and the work they have done. In resistance, groups of women, mothers of Khavaran, mothers of Lale Park, the Aban mothers, have been the keepers of the collective memory and the conscience of a society under the savage rule of a theocratic dictatorship. In doing so, they have joined mothers in Turkey, in Chile, in Kashmir, and in Palestine. Friends and comrades, the Islamic Republic's systematic effort to control the bodies, lives, and voices of women has been an utter failure. The women's movement and the everyday resistance of individual women in Iran before and in the Women Life Freedom Uprising has been and is life-affirming in its essence and its action. As women, in our struggle against the deep-rooted misogyny of the Islamic Republic, we rise against the death penalty, demand the dignity, equality, and justice deserved for women of Iran and the men. Join us. It is your responsibility as conscious citizens. Join us. Thank you. We want freedom for Iran. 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 رهایی حق ماست. قدرت ما جمع ماست. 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 جن جیان آزادی. جن جیان آزادی. جن جیان آزادی. جن جیان آزادی. Woman life freedom. Woman life freedom. Woman life freedom. Woman life freedom. خورشید
organization. During May 2023, at least 129 prisoners were executed in various prisons in Iran, 37% of which were Baluch and Kurdish prisoners. According to this report, at least 31 Baluch prisoners, 22 Kurdish prisoners, 9 Turkish prisoners, and 6 Afghan nationals were executed in the past month. The identity of 37 prisoners have not been clarified. As this statistic shows, Kurdish, Arab, and Baluch minorities have been targeted disproportionately by the regime. Now, I would like to take a time and read a statement has been published by a Baluch women activist in Iran called Deskaharan regarding the extra pressure of the regime on the ethnic groups by issuing death penalty as a way of oppression. This statement is in Farsi. I'm really sorry, and please excuse us for a few minutes if you are not a Farsi speakers. However, you can find this statement in their pages. If you are interested, we can direct you to their page. رژیم جمهوری اسلامی در جغرافیای ایران ما بلوچ‌ها دهه‌هاست تحت ستم‌های مضاعفی زندگی می‌کنیم. فقر، تبعیض، خشکسالی، بیکاری، بیسوادی، ناامنی، استثمار نیروی کار و غارت منابع مردم ما عادی سازی شده است. نمایش رنج ما نیز در رسانه‌ها موضوعی عادی و البته غالباً غایب است. اخبار اعدام و شکنجه بلوچ‌ها فقط در حاشیه اخبار پوشش داده می‌شود و وضعیت زندگیشان اعتراضی همگانی بر نمی‌انگیزد. تو گویی چنین زیستی عادی و از مختصات طبیعی جامعه ماست. در میانه‌ای که از هر سو مقاومت مردمی شگفتی می‌آفریند و در شرایطی که بلوچستان هر جمعه برای اعتراض به ستم و سرکوب سیستماتیک به خیابان‌ها می‌آیند، شاهدیم که حکومت مرکزی با سلاح و ادوات جنگی به جنگ مردم می‌رود که با دستان خالی در برابرش ایستاده‌اند. حکومت در تمام این سالها تلاش کرده است با کلیشه بلوچ مسلح به کشتار ما مشروعیت ببخشد. فریب و دروغی که این روزها با انتشار تصاویر دستهای خالی معترضان بلوچ بیش از بیش آشکار می شود. صدور احکام فله‌ای اعدام و شکنجه بخشی از زیست منطقه ما شده است. هر کجا که حاکمیت با بحران مشروعیت روبرو بوده و خود را در معرض انبوه مخالفان و معترضان دیده است، به سراغ حاشیه‌ها و مخصوصاً بلوچستان رفته است تا بتواند رعب و وحشت فضا را بیشتر کند. گواه آن کشتار عظیمی است که از آغاز جنبش زن زیان آزادی با اعدام بلوچ‌ها به راه انداخته است. روزی نیست که ما با خبر اعدام بیدار نشویم. روزی نیست که کسی را برای اجرای حکم به قرنطینه نبرند. حاکمیت به گونه‌ای به خون ما تشنه است که حتی منتظر تکمیل تشریفات حقوقی نمی شود، با وجودی که پرونده‌های محکومان اعدام پر از شک و شبهه‌های حقوقی است و کلاً دسترسی به متهمان ندارند. متهمان اجازه داشتن وکیل ندارند و از دسترسی محرومند و خانواده‌ها از پیگیری روند پرونده‌ها محروم هستند. نظام کشتار در ریختن خون ما تعجیل می‌کند و حتی به خانواده‌ها اجازه ملاقات آخر با عزیزان خود را نمی‌دهد. همچنین رژیم جمهوری اسلامی به کودکان ما نیز رحم نمی‌کند. چند ده تن از کودکان بلوچ از آغاز این جنبش، از آغاز این خیزش در زندان‌ها و تحت شرایط اسفناک زیر بار بازجویی و فشار اعتراف هستند. 2 کودک بلوچ ما، محمد و علیه رخشانی، به محاربه محکوم شدند. محکومیتی که میتواند جانشان را بگیرد. نفرین بر نظامی که این چنین برای حفظ خود دست و پا میزند.
چنین جنایتی را ما زنان بلوچ به واسطه ستم‌های مضاعفی که تحمل می‌کنیم و بیشتر درک می‌کنیم. اما این بار بیش از پیش صدایمان را بلند می‌کنیم و این جنایت را محکوم می‌کنیم. ما زنان بلوچ مبارزه با نظامیگری حاکمیت مرکزی و میلیتاریزه کردن بلوچستان را یکی از ارکان مهم مبارزه خود می‌دانیم و باور داریم که هر گونه مبارزه با خشونت علیه زنان در پیوند مستقیم با مبارزه علیه روندهای طرد و به حاشیه راندن و میلیتاریزم دارد. ما در برابر این روندها هیچگاه ساکت نبوده‌ایم، اما امروز از جغرافیای مرکز نیز انتظار داریم در این مسیر کنار ما بایستد. کشتگان و محکومان ما بلوچ‌ها در اغلب موارد حتی از کوچکترین پوشش‌های خبری محرومند. عکس‌ها و داستان‌هایشان با هفته‌ها تأخیر منتشر می‌شود. در مواردی حتی روایت داستان آنها در خدمت کلیشه‌های است که دوستان دادن. اول اطلاعیه رو می‌خونم و بعد ادامه میدم. قتل عام تابستان 67 جمعی از فعالین سوسیالیست سیدنی برگزار می‌کنند. یادمان سالگرد کشتار دهه 60 و قتل عام زندانیان عقیدتی و سیاسی در شهریور 1367 در زندانهای جمهوری فاشیستی اسلامی. اما آنچه را که جمهوری اسلامی نتوانست اعدام کند آینده‌ای با آرمان‌های بزرگ انسانی است. برنامه در سپتامبر 9 سپتامبر برگزار میشه و ساعت 7 تا 10 در پنن هیلز کامیونیتی سنتر. برای اطلاعات بیشترم در آینده حتما این رو اعلام خواهیم کرد. اما دوستان و همصدایان عزیز، همه می‌دانیم که قتل حکومتی توسط جمهوری اسلامی از فردای به قدرت رسیدنش انجام گرفت و در دهه 60 به اوج خود رسید و همچنان این کشتار ادامه دارد. می‌دانیم که در دهه 60 با بیشرمی تمام دانش آموزان را به جرم فروش نشریه به جوخی آتش سپرد. می‌دانیم که در همان دهه گروه معتادان را به چوبه دار آویخت و بسیاری را با اتهام زنا محسنه و لواط سنگسار کرد. می‌دانیم بالاترین کشتار را در دهه 60 از ملیت‌های مختلف از ترکمن تا کرد و عرب داشت. می‌دانیم با بیشرمی تمام زندانیان سیاسی را که حکم داشتند در سال 67 به دار آویخت و دیدیم و می‌دانیم پاسخ هر اعتراضی در طی این 44 سال سرکوب، زندان، شکنجه و اعدام و البته مایه بسی تأسف است که رژیم اسلامی سالهاست بر اساس قوانین قرون‌وسطایی و ضد انسانی خانواده‌ها را در قصاص و قتل عمد دولتی شریک می‌کند. و ما نه تنها به عنوان شاهدان 44 ساله که به عنوان شاهدان کنونی زجرهای مادران و پدران و خانواده ها را بارها و بارها شنیده و دیده ایم و می‌دانیم پس از قتل ژینا امینی تا کنون بیش از 530 نفر از معترضان به دست مأموران حکومتی در خیابان به قتل رسیدند. به گفته حقوق بشر در ایران در یک ماه گذشته دست کم 142 نفر و در سال جاری میلادی 307 نفر در زندان‌های مخوف رژیم اسلامی اعدام شدند. به هر جهت همگان آگاهیم که جمهوری اسلامی پس از هر خیزشی یا شورشی گروه معترضین را دستگیر و روانه زندان شکنجه می کند. سپس تعدادی را از میان معترضین گلچین و به حکم آیه‌های آسمانی و به نام قانون به قتل می رساند. هرچند ضحاکان اسلامی این بار که دیدند سنبه مردم پرزور است در مقابل خیزش انقلابی ژینا پس از سرکوب وحشیانه مجبور به عقب نشینی شدند. اما تا کنون 11 نفر از مدافعان جنبش زن زندگی آزادی را با اتهامات واهی دستگیر و اعدام کردند. پرواضح است که جمهوری اسلامی رویه دیگری را
را پیشه کرده و ما فراموش نمی کنیم که جمهوری اسلامی عمر ننگین خیش را مدیون اعدام و رعب و وحشت و بحرانسازی های رنگارنگ است. به هر حال همگان می‌دانیم بیداد و ظلم و ستم توسط جمهوری اسلامی لایه و فراگیر است و تاکنون بیشترین قربانیان خودش را از میان طبقات فروده است و دور از مرکز برگزیده است. اما از همکنون ما به عنوان مدافعان خیزش انقلابی زن، زندگی، آزادی و فعالان علیه اعدام صریحاً به مستبدین جمهوری اسلامی اعلام می‌کنیم باید اعدام در ایران لغو شود، باید به اعدام و قصاص و شریک کردن خانواده‌ها در قتل عمد دولتی پایان دهد، باید همه زندانیان سیاسی عقیدتی را هرچه زودتر آزاد کند. در ضمن ما به عنوان شهروندان استرالیا از دولت استرالیا و از آقای آنتونی آلبنیزی نخست وزیر استرالیا می‌خواهیم با توجه به جنایات روزمره حکومت جمهوری اسلامی حقوق بشر را قربانی دستمایه توجیه روابط سیاسی و منافع اقتصادی نکند. ما مدافعان خیزش انقلابی شینا امینی مهسا ضمن دفاع از مبارزات سرسخت زنان تا فردای سرنگونی جمهوری اسلامی و برقراری آزادی، عدالت و برابری همراه با مردم ایران هستیم. زندانی سیاسی آزاد باید گردد. زندانی سیاسی آزاد باید گردد. دوستان، همینطور که تینای عزیز گفتن Just down with the dictators! Down with Islamic Republic of Iran! زن زندگی آزادی! زن زندگی آزادی! ژن جیان آزادی! Say her name! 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 We, the Iranian community residing in Australia, standing here today with a heavy heart and a plea for immediate action. The alarming surge in execution taking place in Iran demands urgent attention, and we implore the Australian government to intervene and utilize its influence to help put out an end to this grave violation of human rights. As you are aware, the Iranian regime has intensified its campaign of execution, specifically targeting individuals who dare to express dissenting opinions. The number of lives lost in recent months is staggering, and it is our duty to speak out against this gross injustice. Australia, as a defender of human rights and a proponent of justice on the global stage, has a significant role to play in addressing this pressing issue. We respectfully request that the Australian government take the following action. We request more than just condemnation of the mass execution. We urge you to issue a strong and impactful action to stop the mass execution taking place in Iran. 2. Utilize diplomatic channels other than negotiation with Iranian Islamic diplomats. There is no place for that. Cut relation with mullahs. This engagement should emphasize the importance of upholding international human rights standards and call for immediate halt to all execution. Mobilize international pressure, collaborate with allies and international organizations to coordinate efforts aimed to exerting pressure on the Iranian government. This may include imposing targeted sanctions, advocating for resolution
at the United Nations or using diplomatic leverage to encourage these actions. 4. Offer asylum and protection, extend support and assistance to Iranian individuals and families who are at risk due to their involvement in activism or their opinions to the regime. Streamline asylum processes, provide protection, and ensure that those seeking refuge in Australia receive the necessary support to rebuild their lives in safety. 5. Support civil society and human rights organizations. Allocate resources to support Iranian civil society organizations and human rights defenders who are working tirelessly to promote human rights, advocate for justice, and document human rights violations within Iran. Financial assistance, training, and platform for international visibility and help amplify their voices and strengthen their impact. It is our firm belief that Australia has a moral obligation to stand up for the values of human rights and justice. The Iranian people, who have endured immense suffering under an oppressive regime, look to the international community for support and solidarity. By taking strong stance against these executions and actively pursuing measures to safeguard human rights in Iran, Australia can demonstrate its unwavering commitment to the principle upon which our society is built. We urge you to act swiftly and decisively for every life lost in a loss for humanity as a whole. We thank you for your attention to this urgent matter and trust in your commitment to defending human rights and justice. Woman, life, freedom. Woman, life, freedom. Woman, life, freedom. Woman, life, freedom. Execution in Iran, unfortunately, has been taking place. The numbers we're receiving is not even real. It's thousands and thousands. Many people have been silenced, and many people continue to fight, even they suffer from the consequences. As human and as Australian, we must stand with the people of Iran. We must stand against execution and capital punishment. Woman, life, freedom. Woman, life, freedom. Woman, life, freedom. Hey, hey, ho, ho, Islamic Republic must go. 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 We want freedom. And next, to the point of a death that is torturing them and they are lifeless and still hanging them in a public. The Islamic Republic killing a 4 years old, 6, 10 years old. Where is UNICEF? Where is UNICEF? Where is the... خودکشی شدن ز پشت پا، نه به این همه فریب و قتل ها، نه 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 به این عذاب، نه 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 به قدس خواب، نه به این شب سیاه ناسبا، نه به مرگ دختران انقلاب، نه به تیر، نه به دار، نه به رنج بیشمار، نه به مکر و خطبه قاتلان روزگار، نه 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 به اعدام، نه به روس، نه به چین، نه به رهبری چنین کوک و کر نشسته‌ای بر فراز برج کی، نه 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 به اعدام، نه به این همه بیکاری، نه به قصه های تکراری، نه به کشته های در زندان، نه به اعتراف اجباری، نه نه نه
این همه بدنامی، نه به این حکومت کودک کش، نه به جمهوری اسلامی. نه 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 به اعدام، نه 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 به این نظام. این نامه را برایت از خاک کوچه های سر با خون سرخ خود نوشتم تا رویت خنده ها ز لب، چون روز
کار آزادی بوسه و شادی او بلا چاو بلا چاو بلا چاو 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 هم قدم با هم صدا با هم میخواندیم خونه ارغوان ها را افتاده بر خاک آن تن زیبا او بلا چاو بلا چاو بلا چاو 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 از لب سرخت بوسه خونین مانده بر این خاک غمگین از لب سرخت بوسه خونین مانده بر این خاک غمگین نانکار آزادی جانت را دادی او بلا چاو بلا چاو بلا چاو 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 رفتی و مانده نام زیبایت زنده در یاد یارانت رفتی و مانده نام زیبایت زنده در یاد یارانت هموطن فریاد از بند بیداد او بلا چاو بلا چاو بلا چاو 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 یک بار دیگر هم صدا با هم در نبرد نابرابر اگر بمیریم کودک فردا دارد از ما آزادی را ایران آباده ایران آزاده او بلا چاو بلا چاو بلا چاو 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 از فرزندان خود ایران دل شاده ایران فردا آباده از فرزندان خود ایران دل شاده ایران فردا آزاده نانکار آزادی جانت را دادی او بلا چاو بلا چاو بلا چاو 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 نانکار آزادی بوسه و شادی قرار ما رقص آزادی نانکار آزادی بوسه و شادی قرار ما رقص آزادی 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 مطل تو طوله حالت خدا چجوره با این همه بزرگیش انگاری کوره کوره هر روز داره میبینه که دختری سسمانه با چهره‌ای پر از غم تو دستش پیاله نشسته تو خیابون عریض لقمه‌ای بود نداره زیر پوستش تا تو هسته خود رد میشی و یه سکه میندازی توی پاسش غافل از این که یک بار بپرسی مادرش دنیا همش همینه فقط خدا بشینه از اون عرش کثیفش درد منو ببینه شاید کره شاید کوره خود درد حرفش سوره هرچی که هستی از من دور هستی یه روز میام از اون بالا میارمت روی زمین میگم اینه زندگی کن چشماتو باز کنی مطل تو طوله حالت خدا چجوره با اون همه بزرگیش انگاری کوره کوره